اگر این روزها احساس میکنی که سر یک دوراهی گیر کردی، اگر مدت هاست که یک هدف در ذهنت داری اما هنوز قدم جدی برای رسیدن اون برنداشتی، یا اگر میدونی برای ورود به مرحله جدید زندگی باید چیزی رو پشت سر بذاری، پس این ویدئو رو تا انتها ببین، چون در نگاه نجومی 27 آگوست میتونه برای موضوع بسیار مهمی معنا پیدا کنه: انتخاب مسیر آینده. روزی که ماه با گره شمالی تماس پیدا میکنه و نمادیناً ما رو با یک سوال روبرو میکنه: واقعاً میخوای به کجا بری؟ و شاید سوال مهمتر این باشه که برای رسیدن به اونجا حاضر هستی چه چیزی رو رها کنی؟ به نام نور، درود و مهر به یوتیوب چنل ایان اسرار جهان هستی خیلی خوش اومدی. من رویا تارخ هستم و امروز میخوایم درباره انرژی نمادین 27 آگوست صحبت کنیم، روزی که در تفسیرهای نجومی ماه با گره شمالی ارتباط پیدا میکنه. گره شمالی در نجوم معمولاً به معنای نمادی از مسیر رشد، جهت آینده و تجربه هایی که لازمه به سمت اونا حرکت کنیم در نظر گرفته میشه. در مقابل گره جنوبی میتونه نماد چیزهایی باشه که برامون آشنا هستن، الگوهای قدیمی، عادتها، وابستگیها و تجربیاتی که شاید مدت هاست با خودمون حملشون کردیم. و اینجاست که داستان جالب میشه، چون گاهی مشکل ما این نیست که نمیدونیم چی میخوایم، مشکل اینه که نمیتونیم چیزی رو که دیگه به کار ما نمیاد رها کنیم. خب بریم سراغ بخش اول. چرا 27 آگوست مهمه؟ در تفسیر نجومی مورد بحث، ماه در تاریخ 27 آگوست به گره شمالی میرسه. ماه در نجوم نمادین با احساسات ناخودآگاه، واکنش‌های درونی و نیازهای عاطفی ما ارتباط داره. گره شمالی نیز نماد جهتیه که میخوایم در اون رشد کنیم. وقتی این دو با یکدیگر تماس پیدا میکنن، میشه این وضعیت رو مثل یک آینه دید. آینه ای که از ما میپرسه: آیا زندگی فعلی تو با مسیری که واقعا میخوای طی کنی هماهنگ هست؟ شاید ناگهان متوجه شی که یک هدف قدیمی دوباره داره در ذهنت زنده میشه. شاید بخوای تصمیمی رو که مدتها به تعویق انداختی بگیری. شاید بخوای یک رابطه، یک عادت، یک ترس یا حتی یک تصویر قدیمی از خودت رو پشت سرت بذاری. البته هیچ ترانزیت نجومی نمیتونه تضمین کنه که اتفاق خاصی برای همه ما انسان‌ها رخ خواهد داد، اما میشه از این روز به عنوان یک نقطه تأمل و خودشناسی استفاده کرد. خب بخش دوم، گره شمالی چه چیزی از ما میخواد؟ تصور کن زندگی تو یک سفره. تو در یک نقطه ایستادی، پشت سرت مسیر وجود داره که قبلا طی می‌کردی و روبروت مسیر وجود داره که هنوز اون رو نمیشناسی. مسیر قبلی برات آشناست، میدونی چه چیزی در اون وجود داره. حتی اگر سخت بوده باشه حداقل اون رو میشناسی. اما مسیر جدید ناشناخته است و این دقیقاً جاییه که بسیاری از انسان‌ها متوقف میشن. اونا میگن من تغییر میخوام، اما وقتی تغییر از راه میرسه میترسن. میگن من یک زندگی جدید میخوام، اما حاضر نیستن عادتهای قدیمیشون رو کنار بذارن. میگن من میخوام به موفقیت برسم، اما همچنان با همون افکار، همون رفتارها و همون تصمیمهای گذشته زندگی میکنن. این تناقض چیزیه که باید با خودمون صادقانه بررسیش کنیم. بخش سوم، داستان کایت، پرواز به سمت آینده. در این الگوی نجومی از شکل کایت صحبت میشه و این تصویر از نظر نمادین بسیار زیباست. کایت برای پرواز کردن به دو چیز نیاز داره: یک، جهت و رها شدن از زمین. اگر بخوای کایت رو در دست نگه داری پرواز نمی کنی.
اگر به دم اون اجازه ندی حرکت کنه، نمیتونه مسیر خودش رو پیدا کنه. در زندگی هم همین اتفاق میفته. سر کایت میتونه نماد هدف تو باشه، جایی که میخوای به اون برسی، اما دم کایت نماد چیزهایی هست که باید پشت سر گذاشته شن. و این سوال رو از خودت بپرس که دم کایت زندگی من چیه؟ کدوم عادت؟ کدوم طرز؟ کدوم رابطه؟ کدوم باور؟ کدوم خاطره؟ کدوم تصویر قدیمی از خودم؟ چیزی که هنوز به اون چسبیدم اما دیگه برای مسیر جدید زندگیم مناسب نیست. اونه؟ و بخش چهارم، گره جنوبی و چیزی که باید رها بشه. گاهی ما فکر میکنیم رها کردن یعنی فراموش کردن، اما نه. رها کردن الزاماً به معنای پاک کردن گذشته نیست. رها کردن یعنی دیگه اجازه ندی گذشته آیندت رو کنترل کنه. ممکنه تجربه دردناک داشته باشی، ممکنه کسی تو رو ترک کرده باشه، ممکنه شکست خورده باشی، ممکنه تصمیم اشتباهی گرفته باشی، اما اگر هر روز همون داستان رو دوباره در ذهن خودت تکرار کنی، گذشته همچنان در حال ساختن آینده تو هست. پس سوال این نیست که چه اتفاقی برای من افتاد. سوال مهمتر اینه که من هنوز چه چیزی رو با خودم حمل میکنم که دیگه به اون هیچ نیازی ندارم. بخش پنجم، مشتری و بزرگ شدن چیزی که باید رها بشه. در این تفسیر ارتباط گره جنوبی با مشتری مورد توجه قرار میگیره. مشتری در نجوم نمادین معمولاً با گسترش، رشد، باورها و بزرگنمایی ارتباط داده میشه. پس وقتی انرژی مشتری با گره جنوبی درگیر میشه، میتونیم از خودمون بپرسیم که آیا چیزی در گذشتم بیش از اندازه بزرگ شده؟ آیا یک باور قدیمی هنوز داره زندگی من رو کنترل و هدایت میکنه؟ آیا دارم چیزی رو فقط به این دلیل حفظ میکنم که سالها اونو باورش داشتم؟ گاهی حتی یک باور مثبت میتونه تبدیل به مانع بشه، مثل باور به شعله دوقلو که من توی ویدئوی مربوط به شعله دوقلوی کاذب در رابطه با این موضوع خیلی صحبت کردم. عزیز دلی اگر دلش میخواد این ویدئو رو ببینه، به یوتیوب چنل رویا تارخ به پلیلیست جفت روحی و شعله دوقلو مراجعه کنه. مثلا گفتم گاهی حتی یک باور مثبت میتونه تبدیل به مانع شه، مثل اینکه اصلا بگم من همین هستم، من هیچ وقت تغییر نمی کنم، دیگه برای من دیر شده، من همیشه همین طور بودم. اینها همشون یک جمله ساده هستن اما میتونن تبدیل به زندان ما بشن. و بریم سراغ بخش ششم، عطارد و خورشید، صدایی که باید شنیده بشه. در ادامه ارتباط عطارد و خورشید نیز اهمیت پیدا میکنه. عطارد در تفسیر نجومی با ذهن، ارتباط، گفتگو، نوشتن و انتقال اطلاعات ارتباط داره. خورشید نماد هویت و آگاهیه. بنابراین این ترکیب میتونه یک فرصت نمادین برای پرسیدن این سوال باشه که آیا واقعا حرفی رو که در درونم دارم بیان میکنم؟ چند بار چیزی خواسته‌ای میخواستی بگی اما سکوت کردی؟ چند بار ایده‌ای داشتی که اون رو اجراش نکردی؟ چند بار میدونستی چی میخوای اما نتونستی اون رو به زبان بیاری؟ 27 آگوست میتونه بهونه‌ای باشه برای اینکه با خودت صادق باشی. لطفاً یک کاغذ بردار و بنویس. اگر هیچ ترسی نداشتم چی میگفتم؟ بعد بدون سانسور بنویس، نه برای انتشار، برای خودت، نه برای دیگران. و تا همین جای ویدئو، تا قبل از اینکه به ادامه بریم، تو برام همین الان اینو کامنت کن.
این روزها آیا این انرژی رو کاملا احساس میکنی که چیزی داره بهت فشار میاره که باید یک سری چیزها رو درون خودت تغییر بدی، رها کنی، دور بریزی؟ حالا هر چیزی میتونه باشه، یا شاید حتی این اتفاق برات افتاده باشه. اگر هر تجربه‌ای این چنینی داری رو بنویس و با من و دوستان عزیزت به اشتراک بذار و بریم سراغ بخش 7. قبلش لطفاً همین الان ویدیو رو لایک کن و روی گزینه هایپ هم کلیک کن تا ویدیوهای بعدی رو با عشق بیشتری براتون آماده کنم، در اصل با انرژی بیشتری. عشق که همیشه جریان داره در تمام ویدیوها برای وجود ارزشمندتون. مراقب پراکندگی ذهنت باش. یک نکته مهم هم وجود داره. در این تفسیر اورانوس با عطارد و خورشید زاویه ناهماهنگ داره. در زبان نمادین نجوم اورانوس میتونه با تغییر ناگهانی، بیقراری و ذهن پراکنده ارتباط داشته باشه. بنابراین ممکنه به جای اینکه یک مسیر رو انتخاب کنیم بخوایم همزمان 10 مسیر رو امتحان کنیم. یه روز میخوایم کسب و کار راه بندازیم، یک روز بعد میخوایم مهاجرت کنیم، روز بعد میخوایم همه چیز رو از صفر شروع کنیم و در نهایت هیچ کدومشون رو هم انجام نمیدیم. پس اگر قراره 27 آگوست رو به عنوان یک روز تصمیم گیری در نظر بگیری، یک قانون مهم داشته باش: همه چیز رو با هم تغییر نده. یک هدف رو انتخاب کن، یک قدم رو هم انتخاب کن و همون رو انجام بده. بخش 8: کایرون، زخمی که میتونه تبدیل به آگاهی بشه که در ویدئوی 25 آگوست بهش یک اشاره هم داشتم. یکی دیگه از نمادهای مهم این تفسیر همین کایرونه. کایرون در نجوم با زخم‌ها و فرایند التیام ارتباط داده میشه و شاید این یکی از عمیق‌ترین پیام‌های این روز باشه. گاهی چیزی که بیشترین درد رو برای ما ایجاد کرده همون چیزی که بیشترین آگاهی رو به ما داده، اما فقط در صورتی که از اون درس گرفته باشیم. اگر هنوز همون درد رو تکرار میکنیم، هنوز در گذشته هستیم. اما اگر از اون تجربه چیزی یاد گرفتیم، اون تجربه میتونه تبدیل به بخشی از قدرت ما بشه. پس از خودت بپرس: من از بزرگترین زخمی که در زندگیم داشتم چه چیزی یاد گرفتم؟ و سوال بعدی: آیا هنوز دارم با اون زخم زندگی میکنم یا از اون عبور کردم؟ بخش 9: بین ساعت 5 تا 7 چه کار کنم؟ اگر بخوای این ایده رو به یک تمرین خودشناسی تبدیل کنی، میتونی در اون بازه زمانی چند دقیقه از تلفن همراه، شبکه‌های اجتماعی و حواس پرتی فاصله بگیری. چشم‌های زیبات رو ببندی، چند نفس عمیق بکشی و 3 سوال از خودت بپرسی. سوال اول این که من واقعاً چی میخوام؟ نه چیزی که خانواده میخوان، نه چیزی که جامعه ازت انتظار دارن، نه چیزی که دیگران دارن، بلکه چیزی که خودت میخوای. این خیلی مهمه. سوال دوم: برای رسیدن به اون چه چیزی باید تغییر کنه؟ و سوال سوم: چه چیزی رو باید رها کنم؟ بعد پاسخها رو بنویس بدون اینکه خودت رو قضاوت کنی. بخش 10: هدف بدون عمل فقط خیاله. اینجا میخوام یک نکته سخت اما مهم رو بگم. ممکنه ساعتها درباره انرژی جهان هستی، نشانه ها، ارتعاش ها و ترانزیت های نجومی صحبت کنیم، اما اگر هیچ اقدامی انجام ندیم، هیچ چیزی تغییر نمیکنه. هدف بدون عمل فقط خیاله. اگر میخوای شغل جدیدی داشته باشی، باید قدم برداری. اگر میخوای رابطه سالم تری داشته باشی، باید الگوهای ناسالم خودت رو ببینی. اگر میخوای رشد کنی، باید چیزی یاد بگیری. اگر میخوای گذشته رو رها کنی، باید دست از باز تولید اون در ذهن خودت برداری. جهان هستی قرار نیست به جای تو زندگیت رو بسازه. تو باید بخشی از این مسیر رو خودت طی کنی. بخش 11: پیام اصلی 27 آگوست. خب
اگر بخوایم تمام این تفسیر رو در چند جمله خلاصه کنیم، این میشه که 27 آگوست رو به عنوان روزی برای پرسیدن یک سوال جدی از خودت ببین. من واقعا میخوام به کجا برم؟ بعد سوال دوم رو بپرس. چه چیزی من رو در گذشته نگه داشته؟ سوال سوم، امروز چه قدم کوچیکی میتونم بردارم؟ نه فردا، نه ماه آینده، نه وقتی همه چیز کامل شد. امروز. و عزیز جانم، شاید قرار نیست زندگی تو با یک اتفاق خارق العاده تغییر کنه. شاید قراره با یک تصمیم کوچیک تغییر کنه. یک نه، یک بله، یک خداحافظی، یک شروع، یک تماس، یک صفحه نوشتن، یک قدم، یک انتخاب. گاهی مسیر جدید زندگی با صدای بسیار آرومی شروع میشه، اما اگر شجاعت داشته باشی که اون صدا رو بشنوی، ممکنه همون تصمیم کوچیک چند ماه بعد تو رو در جای کاملا متفاوتی قرار بده. پس اگر 27 آگوست رو یک نماد در نظر بگیریم، پیامش میتونه این باشه که به آینده نگاه کن. گذشته رو انکار نکن، اما اجازه نده گذشته آیندت رو تعیین کنه. و مهمتر از همه، برای پرواز کردن باید چیزی رو که تو رو به زمین بسته رها کنی. اگر این پیام در این روزها با تو ارتباط برقرار کرده، توی قسمت کامنت ها این جمله رو بنویس: من آماده ام مسیر جدیدم رو انتخاب کنم. و اگر دوست داری درباره گره شمالی، گره جنوبی، مسیر روح، رها کردن گذشته، خودشناسی، آگاهی و ویدئوی استادان بزرگ اطلاعات داشته باشی، یوتیوب چنل ایان اسرار جهان هستی رو حتما سابسکرایب کن و زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کن. من رویا تارخ با عشق این ویدئوها رو برای تک تک شما عزیزان آماده میکنم و با شما به اشتراک میذارم و ممنون میشم که جهت حمایت هم ویدئو رو به اشتراک بذارید، ویدئوها رو لایک کنید و نظر ارزشمندتون رو برای من بنویسید. در نهایت با قلبم و با عشق بهتون میگم که هر روز مبارکه. این شما هستید که انتخاب میکنید توی اون روز چه قدمی برای روز بعدتون و زندگیتون و لذت بردن از زندگی بردارید. مراقب خودتون و انرژی های ارزشمند درونتون باشید. یا حق، خدا نگهدار.